امروز شب دومیه که میخوام وبلاگ بگیریم. دوباره همون چه دارم دوباره میخوام بریم. البته کسی ولی متشکه میخوام بریم دبیرستان خیوم آدم گاف باید دبیرستان میگیری. خب دبیرستان میگیرن متروکه تمام شد. وبلاگ کیره خیلی هیچی میکنه گایده مانه. خب السلام علیکم ایران. گوه نخور بابا، بگو بریم چیکار کنیم. هیچ کار بگایی بریم تو بریم تو میخوام بریم تو. خدا شاهده ما اصلا نه فالوور داریم نه ساب داریم نه چیزی الکی ازم بره سابای خیال. 26 تا فالوور دارم. 26 دنیا هم 14 تا بازدید می‌خوره. وای راز موفقیت چیه؟ ولش کن برم. بیا میخوایم شام بخوریم. مادرش میگه بیا میخوایم شام بخوریم. باش اینا می‌خوام تو خیام. صبر کن الان. می‌خوام برم تو خیام میکس خدا. باشه خدا. چیه شام؟ خب به چا بریم شام خوبی شام رو بخوریم. خب دبیرستان متروکه خیام. سلام چطوری عشقم؟ واقعا چیز وحشتناک نیست ولی خب احتمال کسی تو باشه. احتمال که غیر ایدام داشت همون متروکه سعی نزن تو اما تو توی نجریاشه نیست آمده بود. به زنگ میزنم. خدا حافظ. ببریم این هم از خود مدرسه به پدر مادر خود به اینجا هیچ کی نیست. بیا به پدر مادر خود نیکی کن. حاجی واقعا ریدم. واقعا حاجی اینجا دستی ها بود چقدر ما اینجا میریدیم. نه حالا این مادر جنده فکوس میکنه. آمدن صدا میه به جان مادرم. آمدن بو بکشن ما اینجا. حاجی قبلا اونجا بوفش بود. بریم چیزی نداره بخوریم. نگاه کنیم اینجا نگاه. های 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 نگذرند این مبتن دل بر می‌سره کوچه به کوچه دل برا با نخور اخی دیگه. خب ریدن و تو ریدن و تو واقعا ریدن و تو جدا ریدن. اینجا حاجی آزمایشگاه من بود. از اینا هم داره. از اینا داشتیم. این ما مادرش گاهید خواهر شد قدری که باید دور زد بود ماشین باش دور دهن خودم اینجا سرویس کردم. این لوازم ما رو بشه. حیان آلمی چه رو بس میکنم من. راست میگه اینجا چیه؟ اینجا انباری. علی گوه نخور. نگاه کن مشکل ما اصلا این نیست که بیان بگیرن ما. مشکل ما اینه که به جرم لواط بیان بگیرن. جدی صحبت بکنی. اینجا هیچی نیست. حاجی برق سفاز داره اینجا. ماینر نذاریم متروکیه. حاجی اون ایور باور کن مامور داره. بگیرن مامور چی داره کسری میگی؟ اینجا کلاس حاجی. اینجا کلاس 101 بود. چون ما 101 701 بود. چرا گم 701 بود اینجا حاجی. جا آب نمیخوره. 701 بود حاجی. تخته رو نگاه حاجی. یک لباس در آوردن اینجا. کجی میری؟ اونجا دستشوییه بابا همه داره. چه اینجا آبخوریه. ببخشید اشتباه گفتم. علی قفصاص علی داداش الان میگه حرام زاده اینجا رو به سن نمیبینی
نمیبینی؟ یعنی واقعا نمیبینی؟ بیا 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 قیافه شبیه پناه بر خدا بود. چه که برگشتی اچه تو با اون قیافت شبیه کاتالیزور 405 گوه نخوا کل نادخ. بیا بریم او تو، بیا بریم او تو. کدوم تو؟ او تو او تو بریم چی گوه بخوره؟ ریدن. بیا بیا علی بیا. آقا تا اینجا آمدیم کی رو شام نخورده، بیا بریم. تا اینجا آمدیم حیف او تو نره. فاکردی قفل حرام ساده. خب مرا موتور یارو اونجه. خب بابا موتور یارو اونجه. خب یارو بگیرم آن مکنم آن. این تابلو اعلانات بود قبلا اینجا تابلو اعلانات میزنن برای تغییر در زندگیت به یک نفر نیاز است بخور. اینجا حاجی دفتر مهندس همون بود. اینجا دفتر مهندس همون بود. چقدر ما اینجا خایمالی کردم به خاطری که مثلا 2 نمره بگیرم اضافتر برقاشو بترکنم برقاش. انقدر ما اینجا خایمالی کردم به خاطری که نمره بگیرم از آخر رفتم شبانه خواندم تحریک تاثیر کرده بودم. تموم شد. اینجا وبلاگ به پایان برسونه. گوه مخوره بابا گوه مخوره. بیا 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 این بچه ها بیا. اینجا مدرسه الزهرا فاطمه زهراست. اون بر دخترها بودن این ما بودیم. وای اینجا کلاس ما بود. واجی کلاس نگاه باشی دوباره بیام دوباره اینجا باز دوباره مقام کلاس. اینجا چی کار میکنی شما؟ لوات مون اینجا کلاس خود ما. علی اینجا ما انقدر کتای خوردم. بیا اینجا بندشون بودم انقدر کتای خوردم. آخرم زده رو قفلش کردن کلاس مانه. اینجا انقدر کتای خوردم ما سر همینجا تحریک تاثیر کردم. سلام. به اینجا موتور طرف روبرو مانست رو موتور سرایدارش روبرو. کو موتور سرایدار؟ موتور سرایدار اونجا نگاه کن بیا بریم بالا. مشاغل خاص میگفت. اینجا هم طبقه دوم کلاس ما. واجی علی فکر میکنم از اون زمانی که از ما اینجا آزمون گرفتم مرد شدم دیگه مدرسه نیامدم میذارم اینجا. امروز درس داریم فاوا آی سی تی. فاوا چیه؟ مدرسه ما ساعت 5 صبح. جنای مدرسه ساعت 5 صبح. میتروکیلولوژیک. واقعا این چیز گویی نداره. کیر خرم نداره. فقط بلد بودن دهن ما رو اینجا بگم. این هم کل مدرسه. حاجی یک جوری قفس زده بودن انگار مثلا زندان مخصوص فرار. والا ما از 100 تا زندانی بدتر بودم. این وحشی ها بود. قطعش کنم بریم بقیه کلاس ها. نه خود بریم داستان میشه. آقا خداحافظ. خداحافظ. قیافه سجاد. به عشق خودتون.